طرز تهیه ساخت قرمه: دنبه چادرپی میریزی داخل پاتی و میذاری روی حرارت سرخ بشه تا روغن پس شده. زمانی که روغن پس شد پیازم بهش اضافه میکنی. دنبه و چادرپی همراه با پیاز. زمانی که به حد معمول رسید فیله و مغز رون گوسفندی رو بهش اضافه میکنیم و میذاریم که داخل روغن خودش تفت بخوره و سرخ بشه. میذاریم داخل روغن خودش گوش تفت بخوره و پخته بشه. داخل پاتیل مسی همراه با آتیش خب زمانی که گوشت به حد نصاب خودش رسید دل و جیگر و حلوا و سس سفید رو به غذای خودمون اضافه میکنیم و دوباره میذاریم روی حرارت تا کامل پخته و سرخ بشه. ادویه به مقدار لازم. نمکم بده نزمری. برید. خب اینم نمک به مقدار لازم و دوباره شد. زمانی که مراحل انجام شد نوبت ربم بهش اضافه میکنیم